من در جهان به دنیا آمدم، نزدیک مدینه فاضله، زیر عاطفه های لرزان در منتهی علیه جاده ابریشم. خاک را خوب می شناسم، چون لابلایش دفن شدم روزی زیر همه و قیل و قال های شما. از آن پس محکوم به تبعید، هنگام که خواب بودم در تابوتی سیاه. صدای پرتاب شدنم را که شنیدم، دندانهای سپید نوجوانیم فرو ریختند و در رویایم دیدم قاتل خویش را. پدرم دستهای خون‌آلودش را با سبزی شالش، با تسبیحش، با سادگیش پاک می‌کرد و برایم دعا. اکنون گیسو سپید پشت خرابه های صدا و نور، روی دوش نئون هایی که زیر پایم می‌لرزند، زانو به خاک می‌سرند. مغز له شده کودکی که درست شکل من است، از لابلای انگشتان به هم فشردم سرزنشم می‌کند. خونش را می‌زدایم از خنجر ناتوانیم، با سرخی شالم که شرمنده است و برایش نخواهم. نگاه می‌کنم در آینه. پدر با دست‌های خونین مرا می‌گرید. چشمانم را فرو می‌بندم. در صف تابوتی ایستادم به درازای قامت بلند تمام رویاهایم که سپیدیش هزاران سال قدمت دارد. من در جهان به دنیا آمدم، نزدیک مدینه فاضله، زیر عاطفه های لرزان. شما کجا که هنوز زنده اید؟ 5 روز در هفته، 50 هفته در صبح، خورشیدم در آینه اتوبوس ها طلوع می کند و هر روز در انتظار من است. کورت هاوس قدیمی با میزی کوچک، گلدانی از بنفشه صحرایی، یک جلد فرهنگ انگلیسی فارسی، تلی از احضاریه، عدالت گیج و زنگ بی امان تلفن ها. بر دیواره اتاقکم کارت پستالی پونس خورده، شاخ گلی سپید در متن سیاه، ولوله عشق میان حروف پشتش، خاطره‌ای که همپای کنسرت شوبرت از رادیوی گوشیم پخش می شود. سمت دیگر تصویری است از مایا آنجلو، احمد شاملو، نقشه فریوی ها و برگردان شعری عاشقانه از پاریس. تمام روز پرونده های سرگردان در ماشین کپی تکثیر می شود و دلتپش های زبانم در رگ بیگانه ترین الفاظ. هر غروب در بازگشت به خانه پیگیر روزهای گم شدم در لس آنجلس راه بر آبرین می بندم و از پلیس گشت سراغ جوانی زنی را می گیرم که در برج اقبال سلسله بر دست داشت. انسرینگ ماشین صدای عاشق را با آرزوی 100 سال به از این سالها در خانه‌ام می پراکند. قطره اشکی تبدار برگ سوخته یاس را سیراب می کند.
و آنگاه گردشی در کتاب‌ها و شلال لباس‌ها. خواندن، نوشتن، پختن، تایپ کردن، شستن، ساییدن، به سایت‌های اینترنتی سر زدن، دوختن، بافتن خاطرات، تار به تار، دانه به دانه، جدانه زدن، یکی از زیر، یکی از رو، یک رج سرخابی، یک رج به رنگ اندوه. و شب که می شود تا رخوت عادت جانم را نپوساند، زیر درخش ما بافه های کهنه را از هم می شکانم و هوشیاریم را با تنفوشی زرین روانه فردا می کنم. عاقبت شعر مرا خواهد کشت، چرا که گفتم این هرز مام پتیاره، چرا سرودم این روز بی وش هزار آغوش، مست و شلخته و دیگر جوش. درون دفتر هر نااهل، میان بستر هر رسوا، دامن میزند بالا، اما تو را که عشق زلالی ز خویش می‌رود. مرا به کجا میبرد این جاده؟ پرنده‌ای که با من بود دیریست که به قفس بازگشته است. چیزی از انتهای افق مرا میخواند. بگذار مثل همیشه حق با جاده باشد. گم شدن نیز همیشه انتخاب سوم است. دست کم زنده جایی بیرون از قفس. میتوان این باغ را آباد کرد. بهزاد رزاقی. تا به کی جانا گرفتار غمی، سالها رفت است و باقی یک دمی. فکر ایام پریشانی مکن، کار دل را رو به ویرانی مکن. خویش را از ما و من خالی بکن، عمر باقی مانده را کاری بکن. آنچه از پی میرسد فردا بود، باز این فردای ما زیبا بود. مرغ ایام از قفس بگریخته، جای پایش بال و پرها ریخته. میتوان از بال و پر اندیشه ساخت، تا بر اوج فکرهای تازه تاخت. میتوان خورشید را مهمان نمود،
تا بتابد گرمیش بر تار و پود. میتوان از عشق مشعل‌ها گرفت تا ببینی جمله اسرار شگفت. گرچه سیل این باغ را ویران نمود، زندگی را سر به سر از هم زدود. میتوان این باغ را آباد کرد، ساقه ها را از ستم آزاد کرد. میتوان پیوند زد امشب تا بچینیم بارهای تازه. میتوان این ریشه ها را زنده کرد، باغ را از گل همه آکنده کرد. میتوان از نهالی تازه کاشت، باز هم گلهای سرخ عشق خشت. امروز هرچه می رفتم به خانه نمی رسیدم. در من دهان شب ماه را بلعیده بود. خواب رفتم و عروس شدم. داماد پیشاپیش مرده بود و غریبه‌ای گفت انکحت مزوجتک. بله بله بله، بی هجله و شمعدان و نان با آینه ازدواج میکنم. بیدار شدم. انگشتری که دنیا به دستم کرده است حلقه تنگی است. به آتش کشم آیا پرت را، امید آن هست آیا که مرهم نهی بر زخمهای سالیان. زخمی که آن برخاسته از جهالت قرون، خزیده بر تخت قدرت که رویین بود از تعصب و خوشباوری بر من فرود آورد. زخم تهیگاه من از رستم است، به جرم گذشتن از سنت. سوختگی من از گذشتن از آتش است، به جرم گفتن حقیقت. و زخمهایم چنان عمیق می شود که ترس آن دارم به جانم برسد و بفرساید روانم را در غار تنهایی خود. به آتش کشم آیا پرت را، امید آن هست آیا که مرهم نهی بر زخمهای سالیان. پهلوانان اساطیر همه رفتند، امید آن هست آیا که با به آتش کشیدن پرت
پهلوانی دیگر از خاکستر آن برخیزد، که از آتش بگذرد، از پای نیندازدش زخم پدر، که زند تیر به دو چشم تعصب و جهالت قرون. به آتش کشم آیا پرت را، righteous and just, in idea we trust. He knows it all. Yeah, yeah, yeah. What Adi knows that we don't. Adi does what we want. Adi knows it all. He knows it all.